با عرض سلام و درود به پایان خدمت شما دوستان، برادران، استادان عزیز، پدر و مادران بزرگوار. سرول با عرض عذر و معذرت. اما بعد یک چیز تحقیر میگن و یک چیز تنقید میگن. تحقیر همین است که انسان سخنهای قبیح بگوی، دلش بشکنی و پستش بزنی، ناچیزش بدانی، همین را تحقیر میگن. تنقید همون است که انسان یگان کمبودی و خطاگی داشته باشه، به تحقیر کردن، به پس زدن، به قبیحی و دغلی کردن میفهمند که این همین کاری تو کمبودی داره، این همین کاری تو خطاگی داره، یا همین کاری تو ده من راضی نیستم. من اینا تنقید میگن سالم باشه. و متاسفانه اکثریت حضرات و دوستای ما، استادای ما، بزرگوارای ما ای تنقید دوری میکنن و در اکثریت حالت ها تحقیر استفاده میبرند. یک مثال عادی، مثلا کودک خطا میکنه یا بچه خطا میکنه، جوان باشه، کودک باشه، نورس باشه، پدرش دشنامش میتیه، چنان دشنامای قبیحش میتیه که وای جوان سختش میرسه نفسش ده، یا وای کودک سختش میرسه، وای در دلش هم که قبول میکنه که خیلی دنیا همین بوده است، هر کس که خطاگی کنه تحقیرش میکردین، پستش میزدین، گپای به قبیح میگفتین، گپای دغل میگفتین، همین خیلی بوایا میرسه و آینده خودش فرزنداش قطعی هم خیلی معامله میکنه، خودش همسرش قطعی هم خیلی معامله میکنه. بعد چی میشه؟ بعد اویله ویرانی میشه. یک مثال دیگه، شاگرد خطا میکنه، شاگرد کمبودی میکنه، استادی که خواندگی، استادی که دانشگاه رفتگی، صاحب فضیلت، او قدر مردم دربارش تعریف توصیف میکنه، حق دارن بالای مادر. نیکی همون استاد عزیز و جایی که بگه شاگرد عزیز همکار شما خطا بود، اصلاحش کنین دیگر در پیش مردم، در حضور عامه شاگردی که خطا کرده است تحقیر میکنه و پست میزنه، دغلی میکنه، نسبتش حتی دشنامای قبیح میکنه. او شاگرد آیندهش چی میشه؟ و عزت نفسش سخت میرسه، دلش میشکنه و گفتی گپا زید میبره، یعنی پرینسیپ میبره که من گپی همین استاد گرفتم نامرد باشم. انا بعد وای میشه آینده دشوار تربیه، وای میشه آینده سنگ دل، وای میشه آینده ظالم. حتی شاگردای خودش، حتی فرزندای خودش هم خیلی معامله میکنه. وقتی که کشاورز میخواد درخت قلمچه کنه، درخت اصلاح کنه، شاخجاشه هم انبوره قطعی ملایم میبره، احتیاط کارانه میبره، این نشود تنش در ضرر برسانه. بخاطر که همون شاخچه های نالازمش هم باید قطع کنیم، نه اینکه تنه درخته، نه اینکه بعضی کشاورزا را ندید شما یگان بر باغبان کشاورزی را ندیده اینکه توا را بگیره قلمچه کنه، می خشم و غضب زیاد قطعی قلمچه کنه. چیکار میکنه؟ او توا را بگیره قلمچه کنه، درخت ایوه میبره. آخه انا شما هم خیلی کردین وقتی یک رفتاری ناخوب میبینین فقط قطعی هم رفتاری ناخوبی هم بچه مبارزه کنین، نه که شما رنگی که همون کشاورز توا را میگیره و گفتی گپا به جان درخت میافته هم خیلی میکنین، تمام تحقیر میکنین، دشنام میتین، بچه را دغلی میکنین، قبیحی میکنین، با عزت نفسش میرسین. انا او رفتاری بدی بچه اصلاح نمیشوه، بلکه یک باره نسبت شما خشم و غضب پیدا میکنه. ما میگن که شیر وقتی زخمی میشوه خطرناکتر میشوه. از شما به جای که کمبودی را اصلاح کنین، انا شیر را زخمی میکنین. فهمیده؟ بخشش زیاده. اکثریت استادا خودتون تربیه ندارن، اکثریت بزرگوارا خودتون تربیه ندارن. این یک تحقیر دیگه از طرف من. خیلی رسیدتون. به هم خاطر پدرای عزیز، اگر شما میخواهید آینده بچه‌تون با تربیه باشه، شما را بگیم موافقی ماده 90 جریمه نکنن، یا وقتی که کلان میشوه یگان کس نزنه، حبس مأموری نشوه، یا که به دادگاه کشیده نشوه، به همون خاطر قطعی بچه‌تون خوب معامله کنید. وقتی یک کمبودی میکنه دشنام نتینش، قبیحی نکنه نسبتش، سخنی نگین که دلش بشکنه. آرام سخنای خوب قطعی به دغلی کردن، به قبیحی کردن، به تحقیر کردن تنقیدش کنه. بچه جانم کارت غلط بود، اصلاحش کن تا قگیده.
пеши хоҳару бародарошда не. ёки асоси кор устодое ки шуморо тарбия кардан дар корай, шумо ҳайф кардаи номи устодира, садқаи номи устодӣ шавен шумо. Анаму устодора гуфтистам, ҳамара не. Анаму устодо вақте шогирдтон камбудӣ мебине, дар мобайни коллектив дод назане ки авбош ки боша. хоб дар мобайни коллектив дод назане. авбош ҳам наген, таъқир накунед. ай пеш биен дар гӯши ҳама одам биен ки дӯсти азиз ҳамин рафтори ғалата ислоҳаш кар. хоб ман бовар дорам агар ҳама одам нисбати шумо як сухани ғалат бигӯяд, лекин шумо чӣ хеле ки шера захмӣ мекунед ку анам хеле рафтор мекунед. ана баъд ку як ҷавони хашмгин боша мегӯяд ман номард бошам, гапи ҳамин муаллима бигирам ислоҳ шавам.